ویروسایی که دنیا رو متوقف کردن، از اولین کد تا ویروس چرنوبیل. مانیتور فقط یه نور آبی ملایم داره تا اینکه ناگهان صفحت خاموش میشه، فقط یه جمله باقی میمونه: I'm the creeper, catch me if you can. در اون لحظه هیچ کس نمیدونه داره شاهد تولد اولین ویروس کامپیوتری تاریخ بشر میشه. کدی که قرار دنیا رو تغییر بده، نه برای تخریب بلکه برای همیشه تعریف امنیت و عوض. سلام، من حسینم و اینجا دیلی گیک چالنج، جایی که تکنولوژی فقط داده و سخت افزار نیست، یه داستانی از ترس، اشتباه و نبوغ. اگه هنوز سابسکرایب نکردی الان بهترین موقعه، چون قراره بریم سفری از دل تاریک ترین کدها تا قلب صنعت امنیت. اگه با شنیدن کلمه ویروس یاد یه هشدار قرمز روی صفحت میافتی، لایک کن و تا آخر ویدیو بمون، چون قراره ببینی چطوری یه خط کد میتونه دنیا رو متوقف کنه. ویروس کریپر و آنتی ویروس ریپر. سال 1970 کامپیوترها هنوز غولای آهنی بزرگی بودن که اتاقو پر میکردن. نه اینترنتی بود، نه ایمیلی بود، نه فلش مموری. یه برنامه نویس کنجکاو به نام باب توماس از BBN تکنولوژی یه آزمایش ساده نوشت. برنامه‌ای که از یک کامپیوتر DEC به کامپیوتر دیگه منتقل میشد. روی صفحه فقط یه پیام ظاهر میشد: I'm the creeper, catch me if you can. همین. نه داده‌ای حذف می‌کرد، نه آسیب می‌زد. فقط دنیا تازه فهمید که نرم افزار میتونه خودش جابجا بشه. چند هفته بعد یه نفر دیگه به نام ری تام نیلسون، مخترع ایمیل، برای حذف کریپر یک کد نوشت. ریپر اولین آنتی ویروس تاریخ تو کمتر از یک سال مفهوم حمله و دفاع دیجیتال رو متولد کرد. دهه 80 میلادی ویروس ها وارد خونه ها شدن. دهه 80 کامپیوترها شخصی شده بودن، همراهشون ویروس ها هم. سال 1986 دو برادر پاکستانی به نام باسیط و امجد فاروق علوی اولین ویروس کامپیوتری دنیا رو ساختن. برین. هدفش ساده بود: حفاظت از نرم افزارشون در برابر کپی غیرقانونی. ولی نتیجه ویروسی که ظرف چند ماه به سراسر جهان رفت. روی فلاپی‌های بزرگ، یعنی 5 و 25 صدم اینچی، داشت جابجا میشد. یه پیام می نوشت: Welcome to Dungeon. تازه اون موقع بود که بشر فهمید ویروس میتونه از مرزها عبور کنه بدون پاسپورت، بدون اسم. دهه 90 میلادی انفجار دیجیتال و هرج و مرج. دهه 90 آغاز عصر اینترنت بود و با اینترنت جهان به هم وصل شد، اما همزمان در معرض آلودگی هم قرار گرفت. ویروسایی مثل میکلانج، ملیسا و آی لاو یو در عرض چند ساعت از یک کشور به کل دنیا میرسیدن. میکلانج تو سالروز تولد میکلانج بوت سکتور هارد رو نابود میکرد، یعنی جایی که تو پارتیشن آدرس سیستم عامل نوشته شده بود. بانک‌ها و بیمارستان‌ها برای اولین بار با واژه کرش گلوبال روبرو شد. ملیسا از طریق ایمیل پخش میشد. تو سال 1999 با یه فایل ورد بیگناه کسی که بازش میکرد خودش به 50 نفر دیگه ایمیل میفرستاد. یه جورایی حالت تکثیرپذیر، سرطانی طور. I love you تو سال 2000 شاید معروف ترین ویروس تاریخ باشه. یه نامه با نام I love you و میلیون ها نفر روش کلیک میکردن. سیستما قفل شدن، داده ها پاک شد و خسارت بیش از 10 میلیارد دلار به اقتصاد جهانی وارد کرد. این تازه شروع ماجرا بود، یعنی هنوز میدونی چی جالبه؟ هر ویروس معروف تاریخ از یه کنجکاوی بی هدف شروع شد، ولی در نهایت تبدیل شد به یه فاجعه واقعی. اگه تا اینجا هنوز همراهمی، یه لایک دیگه بزن، چون بخش بعدی همون جاییه که ویروس‌ها از شوخی به تهدید جدی بشر تبدیل میشه. چطوری ویروس‌ها کار میکنن؟ بیاین یه لحظه از تاریخ بیاین بیرون و بریم سراغ واقعیت پشت پرده. ویروس‌های کامپیوتری مثل ویروس‌های زیستی هم برای زنده موندن باید تکثیر بشن در سطح کد. یه ویروس 3 تا کار میکنه: آلوده‌سازی یا اینفکشن از طریق ورود فایل، ایمیل یا ضعف امنیتی وارد سیستم میشه، فعالسازی یا اکزیکیوشن زمانی اجرا میشه که شرایط خاصی برآورده شده باشه، مثلا یه تاریخ خاص یا یه رویداد خاص یا اجرا شدن یه فایل خاص روی سیستم. ریپلیکیشن یا تکثیر خودشو به فایل‌ها یا سیستم‌های جدید منتقل میکنه. اما چیزی که خیلی‌ها اینه که 90% ویروس‌ها برای تست و کنجکاوی ساخته میشن، نه تخریب. ولی همون 10% دیگه کافیه که سیستم‌های جهانی رو فلج کنه، مثل استاکسنت. اگر نمیدونی چیه داستانش، توی کامنت ها بهم بگو تا داستان اونم بسازم ویدیوشو. نبرد آنتی ویروسا. دهه 90 تا اوایل 2000 شرکت‌های مثل مکافی، نورتون، کاسپرسکی و بعدتر ایست و اوست و بیت دیفندر تبدیل شدن به خط دفاعی دیجیتال بشر. هر کدومشون با یه فلسفه اومدن. مکافی میخواست اسکن بلاد رنگ داشته باشه روی فایلا.
نورتون پایگاه داده امضاها، یعنی هر فایلی که اجرا میشد یه امضای دیجیتال داشت که نورتون میومد اونو اسکن میکرد. کاسپرسکی تحلیل رفتاری فایل ها. آنتی ویروس ها مثل واکسن عمل میکردن، امضاهای ویروس ها رو ذخیره میکردن تا دفعه بعد بشناسن، ولی ویروس ها هم تکامل پیدا کردن، به جای فایل آلوده به حافظه ها، بوتلودرها، بایوس ها حمله میکردن و اینجا بود که بشر برای اولین بار با ویروسی روبرو شد که فقط نرم افزار نبود. ظهور چرنوبیل، یعنی پایان دهه 90. سال 1998 تایوان یه دانشجوی جوون به اسم چن اینگ هاو برای شوخی ویروس نوشت به اسم CIH که بعداً معروف شد به چرنوبیل. چرا این اسم؟ چون درست توی 26 آوریل 1999 سالگرد انفجار چرنوبیل فعال میشد. اما این بار این فقط یه شوخی نبود. CIH میتونست کاری کنه که هیچ ویروسی تا اون زمان نتونسته بود بکنه. پاک کردن بایوس سیستم، یعنی در واقع مادربردت بلا استفاده میشد، یعنی سیستم دیگه حتی بوت هم نمیشد، عملا مرده بود. گزارش‌ها نشون دادن صدها هزار کامپیوتر تو آسیا و اروپا در عرض چند ساعت نابود. دانشگاه‌ها، بانک‌ها، ادارات دولتی همه فلج شدن. تو ایران هم بعضی از کارگاه‌ها و کافینت‌ها برای همیشه خاموش شد. این اولین بار بود که بشر فهمید یه فایل کوچیک میتونه سخت افزار رو از بین ببره. بعضیا گفتن چن این هاو میخواست فقط مهارتش رو نشون بده، ولی در واقع اون به بشر یاد داد که غرور دیجیتال خطرناکه. اون ویروس یه نقطه عطف بود. بعد از چرنوبیل شرکت‌ها شروع کردن به ذخیره پشتیبان، به ساخت فایروال، به درک این که امنیت یک گزینه نیست، یه ضرورت برای بقا. درسایی که ویروس‌ها به ما دادن. ویروس‌ها فقط دشمن ما نیستن، آینه‌ای از اشتباهات ما. هر ویروس یه ضعف انسانی رو نشون میده. عجله، طمع، کنجکاوی، غرور. اگه ایمیل I love you باز شد چون انسان عاشق شد. اگه چرنوبیل پخش شد چون انسان مغرور بود. ویروس‌ها یادمون دادن که هیچ امنیت مطلقی وجود نداره و اینکه گاهی یه خط کد میتونه بزرگترین سیستما رو به زانو در. الان تو سال 2025 ما هنوز درگیر همون جنگ، اما دشمن عوض شد. ویروس‌ها حالا هوشمندن، خودآموزن و حتی از هوش مصنوعی برای پنهان شدن استفاده میکنن. ما تو دنیایی زندگی میکنیم که مرز بین حمله دیجیتال و حمله واقعی داره محو میشه و اگه فکر میکنی داستان چرنوبیل تموم شده، نه، اون فقط شروع ماجرا. اگه این ویدیو برات جالب بود لایک کن، سابسکرایب کن و حتما نوتیفیکیشن رو روشن بذار، چون قسمت بعدی میریم سراغ سوالی که ذهن خیلی‌ها رو مشغول کرده. اگه ویروس چرنوبیل متوقف نمیشد الان چه اتفاقی میاد؟ اینجا دیلی گیک چالنج، منم حسینم. تا قسمت بعدی امن بمون. مرسی که تا پایان ویدیو همراه هم بودید.